جنگل جیغ ما رو بلعید، اما فقط من برگشتم. طناب باز نشد، جیغ ها قطع نشدن و یکی دیگه ناپدید شد. آن چهره بی احساس هنوزم تو تاریکی منتظر ماه. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. سلام. زندگی من همیشه همین بوده. صبح زود بیدار میشم و راه میافتم سمت قهوه خونه. سماور مسی و روی آتیش میذارم. قلیونا رو میچینم و منتظر مشتریام میمونم. قهوه خونه ما کنار رودخونه‌ای توی ترقبه است. یه جای دنج و قدیمی که از زمان پدر بزرگم اینجا بوده. بعدشم به دست بابام رسید و حالا هم به من رسیده. اسم من مرتضی نوریه. 46 سالمه. از وقتی چشم باز کردم تو این قهوه خونه بزرگ شدم. بین بوی چای زغالی، دود قلیون و صدای مشتریا که هر روز توی گوشه حیاط قهوه خونه دور هم جمع میشن و حرف میزنن میشنوم. بابام همیشه یه جمله میگفت که توی گوشم مونده: این قهوه خونه نسل به نسل تو خانواده ما بوده، نذار از رونق بیفته. منم همین کارو کردم. هر روز صبح زود در رو باز میکنم، قوری های چایی رو میچینم رو زغالای آتیشی. مشتریا میان و میرن. شبم بساطو جمع میکنم و میزنم بیرون. زندگی سادهیه ولی امنه، آرومه. اما یه شب یه تصمیم ساده مسیر زندگیمو عوض کرد. یه خاطره که هیچ وقت از ذهنم پاک نشد. 22 سالم بود. اون شب قهوه خونه بابام طبق معمول پر بود از صدا و دود. بوی زغال و چای قاطی شده بود با دود قلیون. صدای برخورد استکان‌های چای با نلبکی و خنده‌های مشتریا و صدای باد بین درخت‌های توی باغ. من یه گوشه حیاط نشسته بودم و یه قلیون جلوم بود و با 2 تا از رفیقام مجید و حسین داشتیم گپ می‌زدیم. مجید یه پک عمیق از قلیون گرفت و دود از دهنش داد بیرون و گفت: مرتضی، تا حالا جنگل جیغ رفتی؟ یه لحظه نگاهش کردم و با یه خنده نصف نیمه بهش گفتم: چیه؟ بازم از اون داستانه ترسناک داری؟ حسین با شیطنت چشماشو تنگ کرد و گفت: نه بابا، این واقعی تر از اونه که فکرشو بکنی. میگن هر شب از توی جنگل یه صدای جیغ بلند میشه، انگار که یکی داره زجه میکشه. مجیدم سرشو تکون داد و گفت: همه میگن ولی کسی جرأت نکرده شب اونجا بمونه. من پوزخند زدم و گفتم: خب شاید یه حیوونه یا باد توی درخت‌ها میپیچه. حسین قلیونو گذاشت زمین و یکم به جلو خم شد و گفت: پس بیا بریم ببینیم چیه. امشب، همین امشب. یه لحظه دودل شدم. جنگل جیغ. از بچگی شنیده بودم که اونجا یه جای عجیبه. یه بار بابام تعریف کرده بود که چند نفر رفته بودن و وقتی برگشتن دیگه حرفی نزدن، ولی همیشه فکر میکردم اینا خرافاته. مجید و حسینم اما جدی بودن. مجید گفت: یه شب موندن که چیزی نیست، چادر میبریم یا آتیش روشن میکنیم، دور هم حال میکنیم، بعدم میخوابیم. اگه واقعا چیزی باشه خودمون میبینیم. این شد که وسوسه بیفته به جونم. یه جور حس کنجکاوی. یه لحظه به قهوه خونه نگاه کردم، به پدرم که پشت سماور ایستاده بود و داشت چایی میریخت، به مشتریا که با خیال راحت داشتن قلیون میکشیدن. همه چی امن بود، همه چی عادی بود، ولی من اون شب قرار بود پامو بذارم جایی که شاید امن نباشه و برنگردم. 1 ساعت بعد قهوه خونه رو بستیم و هر کی رفت خونه تا وسایلشو جمع کنه. منم رفتم انبار ته حیاط، چراغ قوه رو برداشتم. یه چاقوی شکاری از سوکشو بیرون آوردم و یه پتو، یه قمقمه آب و یه بسته سیگار انداختم تو کوله پشتی. مامانم داشت ظرفای شامو جمع میکرد که منو دید و گفت: کجا این وقت شب؟ گفتم: با مجید و حسین یکم میریم بیرون، زود برمیگردیم. اون شب حوصله توضیح دادن نداشتم. نمیخواستم بگم دارم میرم جنگل جیغ، چون مطمئن بودم اگه بگم نمیذاره. یه تیکه نون و پنیرم پیچیدم تو کاغذ و یه فلاکس چای کوچیکم برداشتم و از خونه زدم بیرون. دم در مجید و حسین منتظرم بودن. مجید یه کوله کوچیک انداخته بود رو دوشش و حسینم یه چادر مسافرتی رو بغل کرده بود. 2 تا موتور آماده کردیم. مجید با موتور خودش بود و من و حسینم با موتور من. مجید گفت: همه چی آوردین؟ حسینم سرشو تکون داد و گفت: آره، چادر، غذا، قلیون، چراغ قوه.
منم گفتم چاقو و چراغ قوه‌ام آوردم. حسین خندید و گفت چاقو؟ فکر کردی گرگ حمله میکنه؟ مجید گفت تو این جور جاها چاقو لازمه. هممون یه لحظه ساکت شدیم. نمیخواستیم بگیم ولی ته دلمون یه ترس کوچیک بود، یه حس عجیب. شاید شوخی نباشه رفتن به اونجا، اما دیگه راه افتاده بودیم. موتور رو روشن کردیم و زدیم به جاده خاکی. باد سرد شبونه تو صورتمون میزد. صدای موتور تو جاده خاکی میپیچید و هر از گاهی چراغای ضعیف موتور یه تیکه از جاده رو پیشمون روشن میکرد. راه جنگل جیغ از یه مسیر خاکی و باریک میگذشت که بین دره‌های کم عمق و کوههای کم ارتفاع بود. اطرافمون هیچ چراغی نبود، هیچ خونه‌ای، هیچ آدمی. مجیدم جلوتر میرفت چون چراغای موتورش پر نورتر بود. من و حسینم پشت سرش. هر از گاهی یه چیزی توی تاریکی تکون میخورد، ولی معلوم نبود سایه درخت یا چیز دیگه‌ای. حدود نیم ساعت تو جاده بودیم که موتور مجید یه دفعه خاموش شد. گفت ای بابا این دیگه چشه؟ ما واسادیم و حسین از پشت موتور پرید پایین. منم موتور رو خاموش کردم. مجید چند بار استارت زد ولی موتور تکون نمیخورد. انگار یه چیزی جلوشو گرفته بود. حسین گفت چیزی نیست، شاید هوا سرده، بنزینشو چک کن. مجید خم شد سمت موتور ولی هنوز دستش به باک نرسیده بود که صدای عجیبی از پشت سرمون اومد. هممون یه لحظه خشکمون زد. مجید صاف نشست و به سمت صدا نگاه کرد. حسین چراغ قوه‌شو در آورد و روشن کرد و نورشو انداخت اون سمت. هیچی نبود، فقط یه مشت بوته خشک که توی باد سکون میخوردن. مجید نگاهی بهمون کرد و یه لبخند عصبانه‌ای زد و گفت بابا یه خرگوش یا چیزی بوده حتما، بیاین موتور لعنتی رو راه بندازیم. چند بار دیگه استارت زد و بالاخره موتور با یه ناله خفه روشن شد. من و حسین موتورمون رو روشن کردیم و دوباره راه افتادیم، ولی ته دلم یه حس عجیبی داشتم. از همون اولی که راه افتادیم حس بدی داشتم. اون صدا خیلی آروم بود ولی یه چیزی توش بود که طبیعی به نظر نمی رسید. بعد از یه رو به ورودی جنگل رسیدیم. یه تابلوی قدیمی چوبی که نصفش شکسته بود کنار جاده بود. نور چراغ موتور که افتاد روش تونستم جمله تابلو رو بخونم: ورود ممنوع. مجید خندید و گفت انگار نمیخواد کسی بیاد اینجا. حسین از موتور پیاده شد و کولش رو روی دوشش انداخت. گفت بریم دیگه قبل از اینکه پشیمون بشیم. یه راه باریک که دو طرفش درختای بلند بودن به دل جنگل میرفت. هوا ساکت بود، بیش از حد ساکت. توی این موقع شب باید صدای جیرجیرک یا پرنده ها رو میشنیدیم، ولی انگار کل جنگل ساکت شده بود. من، مجید و حسین با همدیگه راه افتادیم. چند متر جلوتر یه محوطه باز بود، یه جایی صاف که برای زدن چادر خیلی مناسب به نظر می رسید. مجید دستشو به هم مالید. گفت خب اینجا خوبه دیگه، چادر رو بزنیم. شروع کردیم به برپا کردن چادر. حسین شاخه‌های خشک جمع کرد. منم یه آتیش کوچیک درست کردم. نور آتیش کم کم دورمون رو روشن کرد. سایه درخت‌ها روی زمین افتاد و بلند بودن. وقتی کارمون تموم شد نشستیم دور آتیش. قیلون رو روشن کردیم و چای ریختیم و شروع کردیم به حرف زدن. کم کم حس می کردیم که اون حس و ترسی که توی جاده تو دلمون افتاده بود داره محو میشه. انگار همه چی داشت عادی می شد، ولی این فقط یه توهم بود چون هنوز ساعت 10 نشده بود. اولین بار که جیغ شنیده شد ساعت 10 شب بود. یه جیغ بلند کشیده و وحشتناک صدا از وسط جنگل می اومد. انگار که یه زن با تمام وجودش داره فریاد میزنه. یه چیزی تو اون صدا بود که مغز آدمو میلرزون. همه سر جامون خشکمون زد. مجید لبشو تر کرد. گفت چی بودین؟ حسین دستشو روی زانوهاش گذاشت و با صدای آروم گفت گربه است. گربه ها بعضی وقتا اینجوری جیغ میزنن، ولی من میدونستم که این صدای گربه نبود. این صدا یه جورایی درد داشت، انگار یه نفر رو زنده زنده میسوزوندن. هر 5 دقیقه یه بار همون جیغ تکرار میشد. ما ساکت نشسته بودیم، زل زده بودیم به تاریکی. مجید سعی کرد یه چیزی بگه که جو رو عوض کنه، ولی صداش لرزون بود. گفت شاید صدا از یه جای دیگه است، شاید انعکاسه، ولی حتی خودشم باور نداشت. حسین چراغ قوه رو برداشت. گفت باید ببینیم صدا از کجاست. من سریعتر گفتم حسین بی خیال،
این صدا عادی نیست. ولی حسین گوش بده نبود. بلند شد، نور چراغ قوه‌اش انداخت سمت جنگل و آروم آروم جلو رفت. مجید زیر لب گفت ای بابا نرو تو جنگل. ولی حسین از دایره نور آتیش خارج شد، رفت توی تاریکی و بعد دیگه صداشو نشنیدیم. نیم ساعت گذشت، حسین هنوز برنگشته بود. مجید مدام میگفت باید برگرده، فقط رفته ببینه صدا از کجاست، مگه نه؟ نهایتا من و مجید تصمیم گرفتیم که دنبالش بریم. چراغ قوه ها رو برداشتیم و راه افتادیم توی جنگل. همه جا تاریک بود. نور چراغ قوه هامون فقط یه تیکه کوچیک از راهو نشون میداد. زمین پر از برگای خشک بود که زیر پامون خشخش میکرد. هر چند دقیقه یه بار داد میزدیم حسین کجایی؟ ولی هیچ جوابی نمی اومد. یه ساعت گذشت. توی اون تاریکی حس میکردیم یه چیزی داره نگاهمون میکنه و وقتی درست داشتیم برمیگشتیم سمت چادر، نور چراغ قوه مجید افتاد روی یه چیزی، یه درخت، و حسین که بهش بسته شده بود. لباساش خونی بود، سرش پایین افتاده بود و یه طناب زخیم دور بدنش پیچیده شده بود. مجید نفسش بند اومد و گفت یا خدا. دویدیم سمتش، دستشو گرفتم، سرد بود. مجید فریاد زد حسین بیدار شو، چی شده؟ حسین آروم سرشو بالا آورد و لباش میلرزید و بعدش با یه صدای آروم گفت فرار کنی. من و مجید با وحشت زل زدیم بهش. چشماش نیمه باز بود و نفساش نامنظم و بدنش سرد. طناب زخیمی که دورش پیچیده شده بود انگار از یه جنس عجیب بود، سیاه، باز خامت، به طرز غیر طبیعی محکم. مجید وحشت زده گفت چی به سرت اومده؟ کی این کارو باهات کرده؟ حسین فقط ناله میکرد و زبونش به زور میچرخید. دستم رفت سمت طناب، سعی کردم بازش کنم اما حتی نتونستم یه ذره‌شو شل کنم. مجید فریاد زد اینو نمیتونیم بازش کنیم، باید باز شه، باید ببریمش از اینجا. هر دوتامون با دستامون طنابو کشیدیم، گره ها رو دستکاری کردیم ولی انگار اصلا باز شدنی نبود. من نفس زنان گفتم لعنتی، انگار این طناب از آهن ساخته شده. مجید بهم گفت چاقو داری؟ چاقوی شکاری تو کولم بود. یه لحظه دودل شدم که برم، ولی گفتم صبر کن، میرم از چادر سری میارمش. بدون اینکه منتظر جواب مجید بمونم شروع کردم به دویدن سمت چادر. راهی که توی تاریکی دویدم همون راهی بود که چند دقیقه پیش توش دنبال حسین میگشتیم، اما انگار همه چیز تغییر کرده بود. سایه های درختها درازتر شده بودن، هوا سردتر شده بود و مهمتر از همه جنگل یه جور عجیبی ساکت بود. حتی صدای اون جیغم دیگه نمیشنیدیم. رفتم توی چادر، زیپ کولمو باز کردم و دستمو کردم توش. چاقو اونجا نبود. کوله پشتی رو خالی کردم، فلاکس، چای، سیگار، چراغ قوه، پتو، اما خبری از چاقو نبود. گفتم کجاست این لعنتی؟ همون لحظه صدای خشخش از پشت سرم شنیدم، انگار که یه نفر داره از لای درخت‌ها بیرون میاد. نفسمو تو سینه حبس کردم. آروم برگشتم. نور آتیش داشت یه تیکه از جنگل پشت چادر رو روشن میکرد. چیزی اونجا نبود ولی یه حسی بهم میگفت که یه چیزی اونجا هست. چاقو رو پیدا نکردم اما دیگه وقت نداشتم. با سرعت دویدم سمت درختی که حسین اونجا بسته شده بود. اما وقتی رسیدم مجید نبود. حسین هنوز به درخت بسته شده بود، همونطور که بی جون و بی رمق. ولی مجید کجا بود؟ با وحشت چراغ قوه رو دورتر و دورتر گرفتم. مجید کجایی؟ هیچ صدایی نبود. حسین فقط سرشو تکون داد، به سختی چشماشو باز کرد و با همون صدای لرزونش گفت یه نفر مجیدو برد. قلبم ریخت. گفتم کی برده؟ حسین با وحشت به یه نقطه توی تاریکی زل زد و لباش میلرزید، انگار میخواست چیزی بگه ولی جرأت نمیکرد. اون لحظه یه صدای جدید شنیدم، صدای خنده، نه یه خنده معمولی، یه خنده خفه بود، مثل حقحقه کشیده و زمزمه وار. انگار یه نفر تو دل جنگل از یه جای نامرئی داشت آروم آروم میخندید و منو نگاه میکرد. موهای تنم سیخ شد. نور چراغ قوه را گرفتم سمت صدا. بین درختا یه چیزی تکون میخورد، اما قبل از اینکه ببینمش چراغ قوه یه لحظه ضعیف شد و خاموش شد. همه جا سیاه شد. ترسیده بودم ولی سعی کردم آروم بمونم.
با دست لرزون چراغ قوه رو تکون دادم و 2 ضربه محکم بهش زدم. دوباره روشن شد. نورشو گرفتم سمت درخت‌ها، اما هیچی نبود. حسین ناله کرد و گفت مرتضی از اینجا برو. ولی چطور میتونستم برم؟ مجید ناپدید شده بود. حسین هنوز به درخت بسته بود و یک چیزی تو این جنگل بود که داشت پنهون به همون نگاه میکرد. یه فکری تو سرم اومد. آروم گفتم صبر کن حسین، من یه کار دیگه میکنم. به جاش چراغ قوه رو گرفتم روی طناب و شروع کردم به سوزوندنش، اما طناب اصلا نمیسوخت. نه تنها آتیش نگرفت، بلکه یه حس سرد و یخ ازش بیرون زد. انگار یه تیکه فلز بود که تازه از توی یخچال در آورده بودنش. اون لحظه فهمیدم که این طناب معمولی نیست و اون چیزی که تو اون جنگل منتظر ما بود یه اتفاق طبیعی نبود. همون موقع بود که دوباره صدای جیغ اومد، اما این بار خیلی نزدیکتر و بعدش یه صدای دیگه هم اومد. صدای مجید داشت داد میزد مرتضی کمک کن. نور چراغ قوه رو گرفتم سمت صدا، ولی هیچی نبود. فقط جنگل بود و درخت و تاریکی مطلق. حسین دیگه ناله نمی کرد. انگار از حال رفته بود. نمیدونستم چی کار کنم. فرار کنم، مجید رو پیدا کنم، حسین رو از طناب لعنتی جدا کنم. ولی اون چیزی که میخواست منو انتخاب کنه صبر نکرد. یه دفعه یه چیزی از پشت سرم محکم هلم داد. احساس کردم زمین زیر پام خالی شد و بعد افتادم توی تاریکی. دقیقه ها و شایدم چند ثانیه، ولی برام مثل یه ابدیت گذشت. انگار یه نیروی نامرئی منو کشید پایین، توی چاله، توی یه فضای تاریک که حتی چراغ قوه‌ام نتونست روشنش کنه. محکم خوردم زمین. نفسمو توی سینم حبس کردم و چند لحظه سعی کردم که آروم باشم تا بفهمم کجام. خاکش سرد بود. یه بوی عجیب می اومد، عین بوی خون. ولی جایی که افتاده بودم تاریک تر از هر جای دیگه بود. نور چراغ قوه‌ام کم کم برگشت. اطرافم رو نگاه کردم. یه جور گودال زیرزمینی بود، انگار یه غار کوچیک با دیوارای سنگی و ریشه های آویزون از سقف و درست روبروم مجید به دیوار تکیه داده بود. لباساش پاره بود و نفسش تند. چشماش از وحشت گشاد شده بود. گفت مرتضی تو هم افتادی اینجا؟ با زانوهای زخمی بلند شدم و گفتم مجید چی شده؟ چطوری افتادی اینجا؟ مجید سرش تکون داد و گفت داشتم طنابو پاره می کردم، ولی نمیدونم چی شد که یهو زیر پام خالی شد. ولی قبل از اینکه حرفشو تموم کنه اون صدا دوباره اومد. ترسیدم. مجیدم بی حرکت شد. صدای خنده داشت نزدیکتر می شد. نور چراغ قوه رو چرخوندم سمت صدایی که داشت از انتهای غار می اومد. یه لحظه چشمم به یه چیزی افتاد. یه سایه، یه موجود بلند، هیکلی که بدنش توی تاریکی محو و ناپدید بود، ولی صورتش انگار از یه ماسک سفید بود، بدون چشم، بدون دهن، فقط یه چهره صاف و بی حالت. مجید نفسش بند اومد و با صدای ترسیده گفت مرتضی باید از اینجا بریم. ولی اون موجود تکون خورد. با یه حرکت تند انگار که داشت تو هوا سر میخورد یه قدم جلو اومد. صداش مثل باد بود. گفت شما اینجا نباید باشید. بعد یه دفعه همه جا تاریک شد. چراغ قوه‌ام خاموش شد و ما دیگه هیچی ندیدیم. نمیدونم چقدر گذشت، ولی وقتی چشامو باز کردم نور صبح از لای درختان میتابید. من کنار جاده ورودی جنگل افتاده بودم. لباسام پر از خاک، بدنم درد میکرد، ولی زنده بودم. دور و برم رو نگاه کردم. هیچ خبری از مجید و حسین نبود. هیچ نشونه ای از چادر، آتیش یا حتی جای پا نبود. انگار هیچ وقت اونجا نبودم. نمیدونستم چطور برگشتم. نمیدونستم چی واقعی بود، چی توهم، ولی فقط یه چیزی رو میدونستم: دیگه هیچ وقت پامو تو این جنگل نمیذارم. اون روز برگشتم ترقبه. به هیچ کس هیچی نگفتم. پرسجو کردم، دنبال مجید و حسین گشتم، ولی هیچ اثری ازشون نبود. هیچ کس اونا رو ندیده بود. انگار از اول وجود نداشتن. چند بارم خانوادهشون از من شکایت کردن و رفتیم دادگاه. حتی پلیسم رفت اونجا رو چک کرد، ولی به هیچ جایی نرسیدیم. قهوه خونه رو دوباره باز کردم.
سعی کردم زندگی عادیمو ادامه بدم، ولی هر شب وقتی که همه میرفتن، وقتی که سماور رو خاموش میکردم و دود آخرین قیلون توی هوا محو میشد، یه صدا تو گوشم میپیچید: مرتضی فرار کن. داستان امشبمونم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون رو هم درباره این داستان‌ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. چطور می شود که درختی پر از ترس شاهد فریادهای کهنه باشد؟ حسین گم شد، مجید رو بوده شد، انگار که نبودن در هیچ زمانی، ولی من هنوز زندم و شدم روانی. خدایا رو نگهدارتون.